خدمت عزیزای دل و خرسواران دیار باقی، وصیت‌نامه خر مشغولام به زبان لری براتون میخونم انشاءالله که خوشتون بیاد. یه روز خر مشغولام رم کرد، پالون اناخت و بار کم کرد. اوسار از گردنش سوا کرد، بن دست و پاش رها کرد. میختولن کن و شد فراری، بی یار و گوار و یار و گاری. جفتک مزه و سری مجمون، هرچی سر راش بیهی مرمون. هرچی که غلام ور ور کرد، خر خنس و رفت و ار کرد. فارغ ز گوال و یار و شعرا، میگفت و مرفت رو به سرا. برز کمرم ده زیر بارت، خمس کپلم ده زیر لارت. کم واله کن و بیا بیا کن، زخم سر شون من نیا کن. یه اشکم سیر جو نخوردم، یه سلت زلال او نخوردم. داغ ستمت پشت گردم، سوتا ایوار بار بردم. سکمین دست مدام جاشه، رونم همه آوش و لاشه. چند ساله که نیده یال و سمم، شونه نزیه و یال و دمم. یه پخش پرورم نسنی، یه خرمگسی ازم نرونی. نه رونکی نه کجه نه پالون، تو باید مشدی دگل گالون. دائم دست و پام غرق لاسه، بارم مثل هیکلت قناسه. نیدم از تو هیچ مهربونی، منشور شیعه بد زبونی. دشنام و جفنگ ورد زونت، ناپاک نبات نقل دونت. کی گفتم خر بشم و تو آیم، مکه بخورم و تو مغز بایم. کی ای طولن اولش بنا کرد، تاقش که زنس من صدا کرد. کی ای روز نسنه بنا کرد، این نقش ورم چون پیا کرد. نفرین مکنم اگر بمونی، نفرین مکنم اگر بمونی. مجبور بشی اتل برونی. نفرین خر غلام گل کرد، نفرین خر غلام گل کرد. بیچاره غلام دست ورل کرد. یه روز سر پیچ نابلد کش، یه روز